سلام مجدد، خسته نباشین. این ویدیو میخوام در مورد کاندیشن ها حرف بزنم، یعنی ایف الس و سویچ کیس. کاندیشنز، من یه دایرکتوری ایجاد میکنم به نام کاندیشنز و اینجا میام کدامو میزنم. خب من اینو برمیگردم به مین، این فانک مین و موضوعی که هست میخوام دو تا عدد رو با هم مقایسه کنم، مثلا کامپیر کنم. فانکشن کامپیر همون چیز ورودی که میدادیم، حالا من اینجا x و y از نوع اینت میگم باشن. خب بعد میگم یه z از نوع استرینگ باسم ریترن کن. خب من میگم اگر x بزرگتر از y بود براکت باز و بسته، میگم z رو مقداری کن که x is greater than y. خب این نکته که اینجا هست میخوام مثلا بگم به شما، این else، این else رو شما نگاه کنید خطا میده، هر کار کنید خطا میده. این else باید اینجا باشه. خب این نکته مهمی هستش که شما دقت کنین. و وگرنه چی؟ وگرنه وگرنه اینجا x، وگرنه x is smaller than y. خب اینجا هم ارور میده چون ریترن باید داشته باشه. خب این تا اینجای کار. من میام اینجا کامپیر یه متغیری ایجاد کنم، کامپیرش کنم و مثلا 1 و 2 رو بذارم و fmt.println t رو بهش بدم. خب بذاریم، عذرخواهی میکنم، باید این ران کنیم. برنامه قبلی رو ران کردم. خب میبینید z is smaller، اینجا هم نوشتم z x is smaller than y، یعنی که x کوچکتر از y. خب این از این. میتونیم مثلا کارهای دیگه هم بخوایم بکنیم، مثلا بیایم یه ایونتی یا نمیدونم یه چک او اس هم انجام بدیم. مثال میزنم، یک فانکشن مینویسم چک او اس. خب این میخوایم چیکار کنیم؟ میخوایم او اسی که الان من دارم توش کد میزنم و شناسایی کنیم. خب به چه صورت؟ الان داریم همین کار رو انجام میدیم. میزنیم سویچ، خب دقیقاً او اس، ببینیم به چه صورته. دو نقطه بالا پایین، ران تایم دات پلت ران تایم دات جی او اس، دقیقاً سویچ کیسی که ما اینجا داریم. بعد میگیم که او اس تا اینجا اوکیه. بعد کیس اگه لینوکس بود ما بخوایم ریترن کنیم دیگه، یه استرینگ رو برگردیم، میگیم ریترن کن او اس نیمو، دقیقا همین حالتی که داریم میبینیم. کیس ویندوز ریترن او اس، کیس بکنم یونیکس باید باشه اگه اشتباه نکنم، یا داروینه اگه اشتباه نکنم. ریترن کن او اس و دیفالت مثلا بیایم دیفالت ریترن او اس. البته چون اینجا ویندوز هست ریترن میکنم، بس من اینو کامنتش میکنم که بیفته دیفالت که خروجیش برگرده. خب من اینجا میام اینجا میزنم fmt.println فانکشن نیم و چک او اس، ورودی نداره، خروجی هم
یه استرینگ اینجا میبینین که یه استرینگ برمیگرده. خب نگاه کنین ویندوزش برگشت. خب من اگه اینم میذاشتم هیچ تفاوتی ایجاد نمیشد. خب دقیقاً سویچ کیس به این صورت دستور سویچ رو مینویسیم، به این صورت میایم ران تایم، به این صورت ران تایم دات گوس رو فراخوانی میکنیم، بریم داخلش میبینین داخل این کانسته دقیقا اون متغیری هست که اینجا هست، از نوع کانسته یعنی قابل تغییر پذیر نیست. نگاه کنید اینا همه کانستن، یعنی اینکه ثابته. ایز زیرو یعنی صفر، ایز ویندوز یعنی یک و خیلی چیزای دیگه. خب مثلا میتونستیم مثلا این دات، مثلا اینجا دات ایز میگم مثلا دات ورژن هم بزنی ورژن گو رو میاره، گو اس دات، باز فکر نکنم چیزی پارامتر دیگه ای باشه، اونا همه کانستنت دارون خودشون دارن استفاده میشن. آرچیکتور هم گو آرچ بزنیم فکر کنم، بزنید ببینم یعنی معماریشو برمیگردونه. باز ببینید چه پارامتری، کنترل اسپیس بزنیم تمام این گو روت بزنیم میاره، گو اگزیت میکنه و خیلی چیز دیگه. الان فعلا ما خواستیم این کار رو انجام بدیم برای سویچ کیسی که بتونیم نام سیستم عامل رو برگردونیم و میتونیم سویچ کیس رو به نحو دیگه هم بنویسیم. خب مثلا به این صورت که بتونیم تایم رو چک کنیم، تایمی که مثلا ساعت مثلا 12 ساعت نمیدونم 1-2 تایم چکر، یه فانکشن نیمی می‌نویسیم به نام تایم چکر و از نوع استرینگ برگرده واسه ما. h مساوی با این متد تایم دات ناو دات هاوس یعنی ساعت، دوباره سویچ h که مد نظر ماست. بخشید اینجا چون من این مورد رو آوردم اینجا دیگه نیاز نیست من اینجور روش بنویسم، میتونستم اینجوری هم بذارم و مشکلی نداشت. بعدش مثلا اچ کنم. خب این حالتی هم هست که شما دیدین، این حالتیش هم هست، هر کدومشون برنامه‌نویسا راحتاً ازش استفاده میکنم. ببخشید کیس اینجا نمیخوام، کیس میخوام استفاده کنم. اچ نمیدونم بزرگتر از کوچکتر از 12 return case بزرگتر از 12 return switch on ace missing type bool and int. خب بذارم چکش کنیم ببینیم مشکل از چیه. کیس آها این نباید اینجا باشه، متوجه شدم. h ای بابا return این بگیم چی، good morning این بگیم good afternoon، امیدوارم اشتباه ننوشته باشم. و دیفالت هم return good evening good night دیگه، یه متن مهم نیست. خب این از این تایم چکر رو فراخوانی کنیم ببینیم چی در میاد ازش. اجراش میکنیم. چون پرینت نکردم fmt.println این اینجا و مجددا اجراش میکنیم. خب گود افترنونه یعنی که ساعت الان چنده؟ 4:52 پس همون کوچکتر از 17 که مد نظر ماست. پس این از این هم از شرط ایف و الس و
سویچ کیس تو زبان گولنگ که نحوه نوشتن سویچ کیس هم ما متوجه شدیم به دو صورت انجام میشه و همچنین ایف و الس. حتی الس اگه بیاد پایین خطا میخوره، بعد باید بغل این انتهای این بروکتی که بسته شده قرار بگیره. این از این. مرسی از همراهیتون تا ویدیوی بعدی.